Bunlar özleri getiriyorlar, şəhriyə onlardan qabaq gedib eylədir. Yarın selam. Şunu ben de bakalım.
بفرمایید. بغل من آقای مظلومم. بار کجا بود بابا؟ چند ساعت کیفیت رو ببینم مردان مردونه زنونه بچگونه و یا خانم انواع کمربند مردونه زنونه بچگونه دخترونه پسرونه. ایستگاه بعد شهید بهشتی. مسافرین محترم که قصد ادامه مسیر به سمت ایستگاه تجریش و یا کهریزک را دارند در ایستگاه بعد از قطار پیاده شده و با توجه به تابع‌های راهنما وارد خط یک شوند. به سمت ایستگاه تجریش و یا ایستگاه کهریزک را دارند در
بفهم خانم بفهم سیر زیتون بفهم حس میکنی چون میخواد کمکتون سلام خوش اومدید. چیز مد نظرتون تخفیف میدم. من اینجا تخفیف میدم هم پای سلام. خوشه. سلام کتون. ممنون. زیتون پرورده